قصه من و غم تو، قصه گل و تگرگ، ترس بی تو زنده بودم، ترس لحظه های مرگ. ای برای با تو بودن باید از بودن گذشتن، سر به بیداری گرفته ذهن خواب آلوده من. همیشه میون بابه خالی درهای بسته، ته اندام قشنگت با گرویایی نشسته. کاش میشد چشام ببینن ته اندام تو داره، زنده میشه جون میگیره توی اتاق میذاره. کاش میشد صدای پاهات بپیچه تو گوش دالون، طرف دالون بگرده سر آفتاب گردونامون. کاش میشد دوباره باغچه پر گلهای تو باشه، غنچه سفید مریم با نوازش تو باشه. کاش میشد اما نمیشه بیای دوباره، نمیشه دستات تو گلدون گلای مریم بذاره. کاش میشد اما نمیشه این مرام روزگار